چرا فایترها و مبارزان افغانستان با اینکه از هیچ کس نمیترسن از طالبان ترس داشتن و کشور فرار کردن؟ این ویدیو خیلی جالب داریم که لینکش رو داخل توضیحات میذارم. سلام، خیلی خوش اومدید. من پیکا هستم. با نام خدا شروع میکنیم. اگر ویدیو رو دوست دارید لطفاً لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. همین، خیلی مخلصم. Wahed Najand is one of the most famous MMA fighters in Afghanistan, but it has come at a cost. منظره معلومه اصلا افغانستانه. این کوههای بلند الان که نژند تو افغانستان نیست دیگه. آره، این ویدیو قدیمی باید باشه. Calls threatening his life in his gym have been constant for at least the past year. میار در خون من تشنه هستم در افغانستان. مگر امان امنیت نیست. گفت بعضیا بخونم تشنن تو افغانستان. چرا؟ باید کیف کنن یه همچین ورزشکاری دارن. چقدر عجیب بود. Najand kept training even as the Taliban approached Kabul in mid-summer. با وجود اینکه طالبان به کابل اون موقعی بوده که می‌خواسته بیاد بگیره، میگه به کابل نزدیک شدن هنوز داشته تمرین می‌کرده. خوبم تمرین میکنه. آجی بدنو نگاه کن. He is the reigning welterweight champion of Afghanistan's premier MMA organization called the Snow Leopard Fighting Championship. چقدر خوشگله کمربنده. We first met him in July and he couldn't even go for a run without being recognized by fans. Now گرفتاریه دیگه. با شهرتی که داشته میگه آزادانه نمیتونسته بره بیرون. مردم میشناختنش. هر جا میرفته باید سلام علیکی، یه عکسی، یه چیزی. این بده دیگه. اون طرف اذیت میشه. With the Taliban in control of the country, many athletes are worried about what it will mean for their sport and their safety. The extremist group has banned or heavily restricted many sports in the past. چرا؟ این خیلی بده که وقتی یه حکومتی میاد چرا باید ورزش رو ممنوع کنه؟ خود این نیروهای مفید کشور رو دارید فراری میدی میرن دیگه. موسیقی رو ممنوع میکنی، ورزش رو ممنوع میکنی. چه کاریه آخه؟ Since the US first announced it would withdraw from Afghanistan, targeted killings of journalists, activists, and religious minorities have been on the rise. And now there's fear that athletes could be next. واقعا من درک نمیکنم ورزشکارا رو چه مشکلی باشون داشتن. یعنی طرف داره فایت میکنه، این همه زحمت کشیده، خب بذار تو کشور خودش بمونه، 4 نفر رو پرورش بده دیگه، بره واسه افغانستان مقام بیاره. چرا اینا رو اذیت میکردن؟ صورتی که من دارم فکر کنم حالا 100 تا اگه خوشبین دارم 200 تا دیگه مخالف دارم که مرا بد میبرن. Mixed martial arts has had a growing fan base in Afghanistan since the championship started in 2015. In Kabul alone, there are now کیسه بوکس عجیبیه. چرا وسطش چاقه؟ نیده بودم اینجوری. 120 gyms that cater to MMA hopefuls. خون خلا میشن باز آخر از او بسیار خوشی داره. At least 50 matches air on Afghan TV every year. خدایی شرایط ورزش تو اصلا همه چی. می‌بینی چقدر هنرمند، چقدر نقاش، چه میدونم، چقدر نویسنده از افغانستان خارج شدن. اکثرا اون روشنفکرها و نیروها و ورزشکارای خوبی که بودن از ترس خارج شدن دیگه. یه دونش ایشون. Najand won one of Afghanistan's largest fights last December, broadcast by Tolo TV. He beat another popular fighter, Zaki Rasuli. آره آقا، ایشون که جزء 10 فایتر برتر افغانستان هستن. 1-2 تا ویدیو ساخته بودیم، ایشونو ما شناختیم. اسمش یادم مونده. Zaki has also been receiving threats since his MMA career took off. And he worries things could get worse. به نفرهای عادی جامعه، کسایی که گزارشگرای رسانه هستن، ورزشکارا هستن. آره، داشتم میگفتم شرایط واسه اینا فرق میکنه، چون همیشه ذهنشون آروم نیست. یه مبارز باید ذهنش خیلی آروم باشه. همیشه به فکر طالبان و درگیری و بمبگذاری و این مشکلاتی بودن که داخل افغانستان بوده اون موقع. فرق داره شرایطشون با ورزشکار دیگه. حتی شاید کلپام بخشا، چون ما خودم روی شورت تمرین میکنیم. از این خاطر باید فکر نکنم که طالبایی که امروزه میاید اینجا دست جانتون رو پود کنن و
دخترها خیلی رفتن نمیتونه کلاب. دیگه مشکلات بسیار زیاد آدم روبرو میشه. Zaki was too young اومدن طالبان اومد اینها. to remember it, but he is well aware of the 5 years of oppressive Taliban rule between 1996 and 2001. Men were required to grow beards. Women had to دوره قبلی رو میگه که طالبان اومد اونجا رو گرفت، مردا مجبور بودن ریش بذارن، اجبار بوده، زنان باید صورت‌ها رو میپوشوندن، حتما باید این کارو میکردن. completely cover in public and were banned from schools and workplaces. All forms of entertainment, including TV, were banned. Zaki says things got slightly better when the US Army came, but there's always been conflict. خلاصا ما هیچ وقت روز خوبی ندیدیم در افغانستان. دروغ میگه. ارتش آمریکا اومد وضعیت اونجا بهتر شد یکم. اتفاقا هر جا آمریکا پا گذاشت رید تو اون کشور. به جز تباهی و سیاهی هیچی نداشته آمریکا. مشکل امنیتی است، مشکل تهدیدات است، از این خاطر آدم نمیتونه به درستی پیشرفت کنه. به جز دزدی از منابع کشورها دیگه هیچ کاری نمیکنه. He avoids training in big gyms, so he's not easily recognized. کار بکنم میرم محل کار. دیگه متاسفانه به شهر بازار زیاد نمیگردم. او به خاطر اون خطری که حس میکنه تو باشگاه بزرگ نمیرفته تمرین کنه، برعکس همه چی. به جای اینکه بره باشگاه بزرگ، اصلا یه دونه باشگاه داشته باشی، مربی باشه، 4 نفر رو پرورش بده. خیلی عجیب بود واقعا. مخفیانه تمرین میکرده که شناخته نشه، مثلا در معرض خطر نباشه زیاد. Despite their fame, fighters here earn just a few $100s for each event. هیچ میگیریمش خوب است. فکرت است. حالا تو 200 تو پیسه میگی. امور با میامایید میشه پس. هیچ نداده. In comparison, the $200 $300 شوخی هستن. اینا فایترها وضعشون خوبه تا جایی که من میدونم. یعنی درآمدشون خوبه اونایی که فایترها برترن. lower tier UFC fighters can make at least $10,000 per fight, and champions with آره بیشتر هم میگیرن. $10,000 هم بیشتر میگیرن برای هر مبارزه. large fan bases can make millions. Both Najand and Zaki have a growing social media presence, sharing workout routines and making some money from sponsoring local products like this energy drink. But none of them have landed یه دونه از انرژی درینکام اینجا جلو منه. حالا مارکشو نشون نمیدم، ولی دیگه اعتیاد پیدا کردیم به اینا. سعی کنید زیاد نخورید، خیلی قند توشه. یا اگرم میخورین هر روز نخورین. major sponsorships. Najand makes most of his money from his gym that sits on the edge of Kabul. This past summer, he had about 25 students. آقا این الان باید تو کشور خودش میمون دیگه. رفته مثلا یه کشور همشون مبارزان همشون افغانستان خارج شدن تو اون ویدیوهایی که ما دیدیم. این یعنی نمیتونه نیرویی که تو افغانستان اون بچه‌ای که علاقه داره، نوجوانی که علاقه داره بره دنبال کنه، یاد بگیره، چون قهرمانش خارج کشوره، مربی نیست که حرفه‌ای باشه یادش بده. این بده دیگه، ضربه میزنه به کشور. Some paid about $5 per month, but he didn't charge students who couldn't afford it. دمش گرم به اونا که پول نداشتن نمیتونستن پرداخت کنن، رایگان آموزش میداده اونایی که توان مالی نداشتن. He closed the gym on the day the Taliban took over the capital. But even before that, when we met him, he was always on high alert. یک دقیقه تمرین بوکس خود تمرین میکنیم، یک دقیقه دون دروازه سیل میباشیم که خدای ناخواسته حالا کدام تا داخل نشه. شاید هم ترس داشته ها، شاید هم مثلا فقط ترسشو داشته. ممکنه طالبان مشکل نداشتن با بوکس. من یادم قدیما توی ایران بوکس ممنوع بود. یه دیدگاه بدی نسبت بهش وجود داشت، الان نمیدونم. کلا زیاد با بوکس حال نمی‌کردم فکر کنم. Like most fighters, when Najand would compete abroad, he had to pay for his own trips, which can cost up to $5,000. International travel is on hold for now, but it was tough even before the Taliban came into power. اینا هر جا دنیا بخوان برن راحت بهشون اقامت میدن. ورزشکار حرفه‌ای اینجوری هر جا دنیا بخواد بره راحت بهش مشکل برای رفتن و اقامت گرفتن نداره اگه تو کشور خودش مونده، چون دوست داره 4 نفر رو پرورش بده برای کشور خودش مدال بیاره. Zaki says misconceptions and prejudice also get in their way. خارجی ما سفر میکنیم، هر ورزشکار ما سفر میکنیم دست کم گرفتار میشه.
امو یک کم تمرینی در ازبکستان بود تمرین میکردم در اونجا یک نفر آمد مرا میگفت که گفت افغانستان هستی از افغانستان گفتم ما گفت طالبان killing people. دیدین چقدر بده؟ تو همه دنیا تصویر بدی از ما دارن. راجب ایران هم همین جوریه. شاید راجب ایران بدتر هم باشه. من گفتم مرا بسیار زورم داد در کلاب بودم گفتم دستکشا رو بپوشم خوبی دیگه کلاب کنم. باز من تیر خدا بردم من چیزش نگفتم ولی نگه که شما واقعا هم یک آدم هستین. بدون دستکش میزدی داداش، یه دونه مشت میزدی تو کلش. While both fighters worry about the future, they hope that MMA can bring people together, even just for small moments. ورزش داره اما شهرت مثبت است نه تنها هر کسی را خوب میبینم طالبان شاید این خوب ببینه به نظر من. اینجا کلانش دیم هوایش تنفس کنیم اینجا به یادش میباشم در هر جا که باشم. این رفته خروج زده دیگه ها یا نه؟ چی گفت؟ بزن عقب. اینجا کلانش دیم هوایش تنفس کنیم اینجا هنوز تو افغانستان اینجا بزرگ شدم و اینا. آره به یادش میباشم در هر جا که باشم. Outside of the arena, both men wish for peace more than anything else. یک صلح سرتاسری به که تمام اقشار جامعه آرام صلح زندگی کنن. اون چه خوشگله. چیه اون وسط چمن؟ مقبره است؟ هیچی دورش نیست. چه عجیب بود یهو. ویدیو تموم شد. نظرتون چیه؟ چقدر موافق بودین با اطلاعاتی که داخل ویدیو بود؟ خیلی عجیب بود برام اینکه یه همچین ورزشکارایی مجبور یا از ترس مجبور شدن کشور رو ترک کنن. نمیدونم، نظراتتون رو لطفاً برام بنویسید. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. اگر دوست داشتید لایک کنید. تا ویدیوی دیگه خدا نگهدار.